سلام و صد درود خدمت شما عزیزان، امیدوارم هر جا که هستین حالتون خوب باشه. خیلی وقت بود میخواستم بشینم با تو صحبت بکنم، نه زمینه مناسب بود نه فرصت میشد که امشب دلمو زدم به دریا. با اینکه دیر وقتم هستش ولی میخوام براتون یه ویدیو ضبط کنم، این صحبت ها رو باهاتون بکنم. ببینید، سوالی که به عنوان تایتل برای این ویدیو در نظر گرفتم این بوده که من چقدر تو این دنیا میتونم تاثیر بذارم. من به عنوان یک انسان، یک انسان نرمال که زندگیشو داره میکنه، چقدر میتونم رو خودم، رو اطرافیانم، اصلا توی آینده کل بشر تأثیر بذارم؟ آیا میتونم یا نه؟ خب اجازه بدین جواب این سوال رو آخر ویدیو بدیم. بریم سراغ یک آزمایشی که دانشمندا انجام دادن. دانشمندا اومدن یک آونگ رو تحت تست قرار دادن که مثلا فرض بکنیم این آونگ من هستش. آونگ در حالت عادی نوسان پیدا میکنه تا یک جایی که جاذبه بهش اجازه میده وایسته. ما نتیجه نهایی این آزمایش رو به راحتی میتونیم تشخیص بدیم. توی مرحله بعدی اومدن یک آونگ دیگه به انتهای این آونگ اضافه کردن که هر دوتا رو اومدن به این شکل ول کردن که این یه دامنه نوسان داشت و اینم یه دامنه نوسان داشت، که دامنه نوسان این با این ترکیب میشد و یه حرکاتی رو به وجود می آورد که قابل پیش بینی نبود. ولی خب باز هم نتیجه ماکسیموم این طوری بود که جاذبه بهش هر جا اجازه میداد اونجا میمون. پس نتیجه نهایی رو میشد پیش بینی کرد. تو آزمایش بعدی اومدن عین همین آونگ دوتایی یکی دیگه هم کنارش گذاشتن و هر دوتای اینها رو آوردن از یک ارتفاع، خواستن با همدیگه ول بکنن، با این تفاوت که آونگ دومی به اندازه 1000 میلیمتر بالاتر از آونگ اولی بود. تو حالت شبیه سازی شده، به هر حال تو حالت تجربی که 1000 میلیمتر زیاد راحت نیست اختلاف رو در آوردن. به هر حال زمانی که این دوتا آونگ رو ول کردن تا یه جایی مسیر همدیگه رو دنبال میکردن، انگار اصلا منطبقن رو همدیگه، ولی از یک لحظه به بعد آونگ دوم شروع کرد مسیرش رو تغییر دادن که در نهایت به جایی رسید که اصلا آونگ دوم یه مسیر جدا رو برای خودش میرد. و این چرا حاصل شد؟ به خاطر 1000 میلیمتر. این نظریه یا این فرضیه، حالا هر چی اسمش رو میخواییم بذارید، به ما نشون میده که چیزهای کوچیک هم حتی به اندازه 1000 میلیمتر میتونه نتیجه آزمایش رو اینقدر دگرگون بکنه. اصلا بریم سراغ یه چیز آشناتر. همتون اثر پروانه یا باترفلای افکت رو شنیدید. میگه که بال زدن یک پروانه توی نیمکره جنوبی میتونه باعث به وجود اومدن یک طوفان در نیمکره شمالی بشه. بال زدن ناچیز یک پروانه، یعنی امکان داره، یعنی نمیگیم 100% میتونه این اتفاق بیفته. بعضی وقتا میبینید پیشبینی های هوا اشتباه در میاد، اثر چیزهای کوچیک هستش که در نهایت منجر به یک نتیجه میشه که تمام پیشبینی های ما رو به هم میریزه. این فقط اینجا صدق نمیکنه، تو زندگی ما هم صدق میکنه. اجازه بدیم یک کتاب داستانی که البته فیلمش هم فکر کنم در اومده و به شدت دنبال فیلمش هم هنوز ندیدم، ولی داستان میگه که مثلا یک کمپانی میاد یک پورتال هایی درست میکنه برای سفر در زمان و بلیت میفروشه، انگار داریم میرین سینما، میرین مثلا عصر دایناسورها بازدید میکنیم برمیگردیم. یه گروهی که داشتن میرفتن، شخص اول داستان یک چیزی نظرش رو جلب میکنه و از گروه جدا میفته و مواجه میشه با یک دایناسور گوشتخور و از ترسش میدوه به سمت پورتال و وقتی از پورتال میاد بیرون میبینه که همه چیز عوض شده. آدمایی که اینجا بودن، زبونی که صحبت میشد، حتی شکل ساختمون، شکل کل شهر عوض شده. و چون قبل از پورتال رفتن هم به اینا گفته بودن که شما نباید به هیچ چیزی دست بزنید، حواسش بود که به چیزی دست نزنه و با خودش فکر میکرد که من چیکار کردم که این اتفاق افتاده. و همون لحظه زیر پاش رو نگاه کرد که دید پروانه زیر پاش له شده، یه پروانه، و همون له شدن و پروانه باعث شده بود اینقدر اتفاقات بیفته. و هر حال این یک فیلم علمی تخیلی هستش، ولی میخواد به ما نشون بده که چیزهای ناچیز توی زندگیمون چقدر میتونه توی
نتیجه کار تأثیر بذاره و واقعا هم همینطور هستش. ببینید، من از خونه میرم بیرون، یه شخصی از جلو من رد میشه، من بهش سلام میدم، میتونم بدم سلام، میتونم ندم. اگه سلام ندم رد میشم میره، ولی اگه سلام بدم شاید دفعه بعد دیدمش گرمتر بگیرم، یواش یواش باش آشنا بشم، شاید همین فرد بیاد تو زندگی من، رو کسب و کارم تاثیر بذاره، روی روحیاتم تاثیر بذاره، روی درآمدم تاثیر بذاره. و چرا این تمام این نتایج به خاطر چی حاصل شد؟ اون سلام کوچیکی که من اول دادم. تمام ما توی دنیا به همدیگه مرتبطیم، تمام کارهایی که ما داریم میکنیم به هم ربط داره، حتی ناچیزترین و کوچکترین کارهای ما، حتی خواب ما، حتی زمان خواب ما. آینده ما رو کارهای کوچیکی که ما انجام میدیم میسازه، تصمیمایی که در لحظه میگیریم. ما سعی میکنیم تصمیما رو خوب بگیریم که احتمالا نتایجش در آینده نتایج خوبی در میاد. ببینید، اساتید بزرگ موفقیت میگن که موفقیت حاصل شده از جمع کارهای کوچیک، کارهای کوچیکی که به صورت مداوم و پیوسته انجام میشه در راستای هدفتون، که در نهایت شما رو به اون هدفی که دلتون میخواد میرسونه. پس کارهایی که انجام میدیم خیلی مهمه، خیلی زیاد. دوستان عزیزی که ارشد خوندن میدونن که اگر حالا با درس الگوریتم ها رو برداشتم، میدونن که نظریه ای داریم به نام نظریه آشوب. توی این نظریه آشوب نشون میده که کوچکترین تغییری توی ورودی هامون، توی شرایط اولیه‌مون، یه تأثیر بزرگ توی نتیجه میتونه بذاره. دنیا همه چیز به همدیگه مرتبطه. همین جایی که ما زندگی میکنیم، قاره آسیا، همه قاره ها به هم چسبیده بودن دیگه. حرکت های میلیمتری قاره ها باعث شده که انقدر از هم دور بشن، و اگه اون حرکت های میلیمتری نبود، الان قاره ها دوباره هم این همون قاره قدیم به هم دیگه چسبیده بودن. هیچ چیزی رو تو زندگیتون ناچیز نگیرید، حتی یاد گرفتن یک لغت ساده رو. شما اگه یک روزی یک لغت یاد بگیرید، بالاخره پس از این روزی به اونجا میرسید که اون زبان رو یاد گرفته باشید، به شرط اینکه مداوم و مستمر باشه. انجام کارها پشت سر هم دیگه بعد از یه مدت که یک کم رشدتون رو دیدید، میتونه انرژی هم بهتون بده. هیچ وقت خودتون رو دست کم نگیرید. همین شمایی که الان نشستید ویدیو رو دارید میبینید، خودتون به عنوان یک عجوبه خلقت هستید. چقدر سعی و خطاها شده تا به اینجا برسیم، من بشینم این ویدیو رو ضبط کنم و شما بشینید اون بر ویدیو رو ببینید. چقدر سعی و خطاها طی شده تا به این مرحله برسیم که بشر یک دستگاه اختراع بکنه که از این طریق بتونیم با همدیگه صحبت بکنیم. کارهای کوچیک خیلی مهمتر از این هم که شما ناچیزشون بگیرید. من این تأثیر رو توی زندگی خودم دیدم، کارهای کوچیکی که مداوم انجام میدم و در نهایت به نتیجه بزرگی ختم شده. شما هم اگر انجام بدید حتما خواهید دید. اگر هنوز دانشجویی، اگر تازه فارغ التحصیل شدی، اگر فکر کنی بازار کار بده، اگر فکر میکنی آینده سخته، میدونم سخته، ولی هیچ چیز نشدنی نیست، همه چیز امکان پذیره، به شرط اینکه در راستاش حرکت بکنی. کارهای کوچیک، من نمیگم بزرگ، کارهای کوچیکی در راستای اهدافت برداری، عجله نکنی تا به اون نتیجه که دارت بخواد برسی. مطمئن باش که اون روز میرسه اگر کارهات مداوم و پیوسته باشه. به هر حال بشر توی هر شرایطی که باشه، حتی اگر اطرافمون اوضاع سخت باشه، شرایط بد باشه، باید تلاش بکنه، باید تمام آنچه رو که داره رو بذاره تا زمانی که 60 سالش شد، 70 سالش شد، حسرت نخوره که چرا اون روز من میتونستم این کار رو انجام بدم و ندادم. بدترین زندگی این حسرته. میگن حتی توی روایت ها هستش که میگن اون دنیا بدترین چیزی که باش مواجه میشه اینه که اون انسانی رو که میتونستی بهش تبدیل بشی رو، یا بهش برسی و بهت نشون میدن، و تو حسرتش رو میخوری که چرا من تلاش نکردم که به اون آدم برسم.
البته انسان های زیادی تلاش کردن و به جاهای بزرگی رسیدن که اگه اونها تونستن هممون میتونیم. خیلی ویدیو طولانی شد، خیلی حرفا داشتم، ولی خب به همینجا بسنده میکنم. امیدوارم که این ویدیو روتون تأثیر بذاره. اگر خوب بود بازخورد گرفتم، بازم از این ویدیو میذارم، ویدیوها میذارم گرچه قبلا هم گذاشتم، و امیدوارم که به اندازه حرکت یک بال پروانه تأثیر داشته باشه روی آینده شما، که در نهایت به اون چیزی که دلتون میخواد برسید. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. شبتون بخیر.